اینجوریه که من چطوری فرن رو ترک کنم. پس بیا که تا بهت راهکار بدم. تو هم میدونم هر بار شکست خورده و رفته دوباره داخل اون سایت و احساس شرمندگی بعدش سراغت اومد و هر بار شکست خوردی، ولی منم برات یه راه آوردم. 3 مرحله بهت میگم. مرحله اول پذیرشه، یعنی اینکه تو بپذیری یک معتاد جنسی هستی و این زندگی تو نابود کرده و همین بار زیادی رو از روی دوشت بر میداره و تو رو آزاد میکنه تا بتونی حرکت کنی و به سمت مسیر رهایی بری. حالا سوالت اینه که چطور من پاک بمونم؟ اول بخوایم شروع کنیم تا به موفقیت برسیم. اینکه بدونی مسیری که داری یه مسیری نیستش که به مقصدی برسی، اینه که همیشه حرکت کنی. مرحله اول پرهیزاته، یعنی هر چیزی که تو رو به سمت پورن دیدن سوقت میده باید شناسایی کنی، بشناسیش و اونو بندازیش کنار تا تو به سمت پورن دیدن کشیده نشی. مرحله بعدی اینه که همه رو بریزی آشغالی. مرحله بعدی رنجش زداییه. یعنی چی؟ یعنی تو از هر کسی که رنجش داری، کینه داری، حسادت داری، اونا رو شناسایی میکنی و ازشون عصبانی. مثلا یه جا تمسخر شدی، به توهین شده، یه جا بیزنست ضربه خورده، یه جا مورد تمسخر قرار گرفتی، همه رو شناسایی میکنی. شاید بگی که این دیگه چه مسخره‌ایه، ولی بدون مغزت همیشه دنبال یه راه فرار میگرده، دنبال یه مسکنه فوری میگرده تا بتونه از اون دردی که داره فرار کنه و خودش نجات بده و به خوشحالی پاداش برسه. حالا مأموریتی که تو داری چیه؟ اینه که لیست تمام رنجشاتو بنویسی، یه نامه بنویسی برای تمام کسانی که ازشون رنجش و حسادت داری و هرچی دلت هست بهشون بگو و اون نامه رو آتیش بزن. مرحله بعدی یه قطع ارتباط با تمام رفقایی که پورن میبینن و فکر میکنن کار بدی میکنن. تو میتونی با همین 3 مرحله به پاکی